این فرمایش حضرت را که ظاهرش وجوب است، این ظهور معرضان عنه مشهور شهرتا عظیمه یا شاید مجمع علی اعراض ازش. لحاظا میگم حمل بر استحباب میشه. عرض کردم قبول دارم فرمایش حضرت ظهور در وجوب داره، اما این وجوب مثل 10 و 10 و 10 جاهای دیگه انصراف نمیگیم. عرض کردم ظهور درسته اگه ما بودیم و فقط این فرمایش حضرت میگفتیم، اما وقتی که شما یه فقیه در اولین و آخرین پیدا نمی کنید که بگه در باب قضا قاضی باید اعلم باشه، و این اعراضه. وقتی که اعراض شد خب فرمایش حضرت بر چی حمل میشه؟ بر استحباب، مستحب دیگه. از وجوب اعراض شده که ظاهر فرمایشه. قبول دارم فرمایش حضرت ظاهرش وجوبه، اما معرضان عنه این وجوب. چیکار میکنید دیگه؟ مثل جاهای دیگه که وجوب مگه نداره روایت صحیحه غسل الجماعت واجب، الاضحیت واجبه؟ نه، میخوام عرض کنم همین وجوب با اینکه ظهور، با اینکه نص در وجوبه، اما چون اعراض مشهور ازش هست، با اینکه فتوام دادن بعضیا به وجوب در غسل جمعه در اضحیه، اما چون شهرتا عظیمه هست اعراضش کردن، وجوب و حمله بر ثبوت کردن، بر استحباب مؤکد.